اخیراً در قزاقستان بحث کلون طبی برخاست. در ولایت آقتپه پزشکان پس از مرگ سریک بولسین کوشربوی 23 ساله عضوهای بدنش را برای نجات بیماری دیگر استفاده کردند. این عملی آنها در دایره قانونی انجام شد که سال 2009 قبول گردیده است. بر اساس آن اگر بیمار قبل از مرگ عضوهای بدن خود را برای پیوندسازی وصیت نکرده باشد، پزشکان می توانند با استفاده از معیار احتمالیت رازیگی عضوهایش را استفاده برند. اما پیوندان این جوان از عمل پزشکان به خشم آمده به دادگاه شکایت کردند. شاید در آن لحظه میان پیوندان و پزشکان همدیگر نافهمی شده است. به هر صورت اگر شخص در حالت وزنین باشد، طبیبان این عمل را مخفیانه اجرا نمی کنند. خلاصه مرگ مغزی را پزشکان در کنسیلیوم که عبارت از چندین متخصص است میبرارند و پیوندان همیشه در جریان گذاشته می شوند. قضیه آقتپه موضوع وصیت اعضای بدن را در قزاقستان داغ کرد. ساکنان از آن نگرانند که با استفاده از رازیگی خاموشانه بازار سیاهی تجارت اعضای بدن می تواند رشد کند. یوری پیا جراح قلب سالهای طولانی در خارج کار کرده است. از نگاه او صفت پیوندسازی به سطح رشد کشور بستگی دارد. او میگوید باید جامعه این را درک و قبول کند. یوری پیا تجربه ترکیه را در سمت بر رسمیت ضروری وصیت اعضای بدن مثال می آورد. وقتی برای شما شهادتنامه رانندگی میدهند، در طرف دیگرش نوشته شده است در صورت مرگ مغزی این و یا آن اعضایم را وصیت میکنم. دانیار عبدالوف از نزدیکان این نفری که برای پیوندسازی دل اجازت دادند سپاسگزار است. او کی بودن آنها و در کجا زندگی کردنشان را نمیداند، ولی با نشان منتداری از پیدا کردن حیات دوباره میان دوستان و شناسایش وصیت کردن اعضای بدن را تبلیغ میکند. مسئله دونور شدن را من پیش از همه به خانواده مطرح میکنم. مثلا من با مادرم و دیگران هم گفتم که اگر مبادا اتفاق بیفتد اعضای بدنم را برای نجات نفر دیگر بدهید. در مدت 8 سال استفاده از احتمالیت رازیگی برای پیوندسازی عضوها، مقامات تندرستی لازم ندانستند که میان جامعه کارهای عمومی فهماندهی را انجام بدهند. در نتیجه وکیلان حالا درباره وارد کردن اصلاحات به این قانون اندیشه دارند. بدون رضایت پیوندان گرفتن اعضای بدن شخص فوتیده چندان درست نیست. در این زمینه محدودیت‌های معین مذهبی و اخلاقی وجود دارند. ما را ضرور است که این معیار قانون را اصلاح کنیم. از نگاه من همچون شهروند بدون رضایت گرفتن اعضای بدن قابل قبول نیست. همه میدانند که اعضای بدن را می شود فروخت. احتمالاً حالت‌های نیز پیدا شود که به خاطر درآمد بیمار زنده را مرده اعلان کنند. اما با باور جراح قلب یوری پیا بیکار کردن این معیار رشد پیوندسازی عضوها را در قزاقستان باز می‌دارد. در همین حال وزیر تندرستی قزاقستان معتقد است که راه اندازی نظام بیمه حتمی در کشور می تواند سوء تفاهم میان پزشکان و دانور احتمالی را از بین ببرد. هر یک شهروند به هنگام در حیات بودن می تواند بگوید که نمیخواهد اعضای بدنش را همچون دانور استفاده کنند. اما این تصمیم خود را در کجا می تواند به رسمیت درآورد معلوم نیست. این هم در حالی است که در گذشته در قزاقستان خرید و فروش غیرقانونی اعضای بدن ثبت شده است.